آقای مسلم نیشابوری در صحیح خودش روایت رو نقل میکنه از ام سلمه. ببین تو زن پیغمبر سراغ کی رفتن؟ ام سلمه که چی؟ در این حد بدونید که وصایای امامت دستش بود. 2 مرتبه امام زمان وقت میخواسته به جای بره، به شهادت، وصایای امامت رو سپرده به ام سلمه. ببین کیه ام سلمه؟ ام سلمه شاهد اهل بیت سر ماجرای فدکه. وقتی خلیفه شاهد خواست، ام سلمه اومد گفت من خودم از پیامبر شنیدم که فدک مال فاطمه است، که مجبور شد کاغذ فدکو بده، که فدک داد. از اون یه چشمکی زد به اون یکی، اون اومد توی کوچه گره پاره کرد. من جلو جمع اینو مجبورم دیگه، شاهد آوردم، نمیتونم بگم زن پیغمبر دروغگوئه، بگم زن پیغمبر دروغگوئه، دختر خودم هم زن پیغمبره، دختر تو هم زن پیغمبره. بله این از ام سلمه. رسول خدا فرمود، ببین یعنی از لسان افرادی نقل کردن که به اهل بیت نزدیکن، جعل کردن. به زودی پیشوایان و حاکمانی خواهند آمد که برخی از شما آنها را میشناسید، برخی هم نمیشناسید. هر کی آنها را شناخت از آنها برائت میجویند و هر کس که نشناخت سالم میماند، عیبی بر او نیست. اما وای به حال کسی که به کارهای آنها راضی باشد و تبعیت کند، یعنی در گناهشون شریک است. گفتن آیا با آنها بجنگ؟ نه تا زمانی که نماز میخوانن نجنگ. نماز نجات بخشه، هر قاضی بکن دوره نماز بکن، هیچ حق نداره. قفل این مرحله دیگه از کار میفته. اینم جالبه خدمت شما عرض کنم، گفتم صحیح مسلم اومد و اینا صحیحه ها، اینا من وقت نیست بگم کیا گفتن این صحیحه، هازا صحیحون علی شرط شیخین، نمیدونم چه اینا همه رو گفتم. مسند احمد ابن حنبل، در آینده امیرانی خواهند آمد که با آنها نرم برخورد و به آنها اطمینان دارید، و امیرانی خواهند آمد که از آنها متنفرید و با آنها سخت برخورد میکنید. گفتم با آنها بجنگ، خیر تا زمانی که نماز بخونید. این یکی دیگه شاهکاره، معجم کبیر طبرانی میگه رسول خدا فرمود امیران و حاکمان خود را اطاعت کنید هر طوری که باشه. اگر آنها شما را به کارهایی که من آوردم دستور دادن، هم آنها پاداش میارن، هم شما، به خاطر اطاعت از آنها. و اگر به کارهای امر کرد که من آن را نیاوردم، گناهان به گردن آنهاست و شما بری الذمه هستید. هنگامی که شما خدا را ملاقات میکنید میگویید خدای به ما ظلم نشود. ندا میرسد که ظلمی در کار نیست. شما میگویید خدای رسولان را فرستادی، ما به اذن شما اطاعت کردیم و برای ما خلفای گماردی، آن را نیز به اذن تو اطاعت کردیم و بر ما امیرانی را امارت دادی، پس به خاطر تو از آنها اطاعت کردیم. گفته میشود راست گفتید، گناه آنها به گردن شما نیست و شما از آنها مبرایید. یه توضیح دادن، خدا توجیه شد، یعنی می‌خواست قبلش بزنه آسفالتشون کنه، نه درست میگه، اینو لحاظ نکرده بود، این نکته ظریفی بود، احسن برش. فرشته ها استاپ تاب کنید. رسول خدا ما را موعظه بلیغ فرمود، به گونه‌ای که چشم‌ها گریان و دل‌ها از آن ترسان گشت. شخصی گفت ای رسول خدا، این موعظه شما موعظه وداعگونه است. شبیه کسایی که میخوان از دنیا برن داری روزه میخونی؟ چه دستور فرمود؟ بر شما باد که از کسی که خداوند را متولی امر شما کرده است اطاعت کنید و سخنش را بشنوید، هرچند او برده ای از سودان باشد، ان کان عبدا حبشیا. هر کی حاکم شد چشم. آگاه باشید افرادی از شما که باقی میمانند بعد از من اختلافات بسیاری را میبینند. پس کسی این زمان را درک کند به سنت من و سنت خلفای هدایت شما توسل. یه هایپر شاهکارم بخونم برای امشب بس. حذیفه دوباره. حذیفه از پیامبر. رسول خدا عرض کردم ما در راه شر، گمراهی و جاهلیت بودیم. خداوند برای ما خیر، یعنی شما، نیکی و اسلام آورد. آیا پشت این خیر شری هم به ما میرسد؟ فرمود آری. عرض کردم آیا بعد از آن شر خیری هم میرسد؟ فرمود آری. عرض کردم چگونه؟ فرمود بعد از من پیشوایانی خواهند بود که به هدایت راهنمون نمی‌کنند. هیچ آدمای بد میان بعد از من. خب و به سنت من عمل نمی‌کنند. در بین آنها مردانی هستند که قلوبشان قلب‌های شیطان و جسمشان جسم آدم است. یعنی شیطان بر شما حاکم میشه. خب این صحیح مسلم آورده ها. همین رو علامت بزنید مثلا میگه جون مادر بیونه که قلبای شیطان داشتن، میگه کیان؟ میگه شبیه آدمن اما روح شیطان حلول کرده تو اینا.
از کنه وظیفه ما در این هنگام چیست؟ فرمود فرمانبردار و مطیع امیر باش و سخنش را بشنو، اگرچه تو را بزند، اموالت را بگیرد، فرمانبردار و مطیع باش. باز از صحیح مسلم از رسول خدا سوال کردم ای پیامبر، اگر امیرانی بر ما حاکم شدن که حق خودشان را از ما بگیرن ولی حقی را که ما میخوایم به ما ندهند، تکلیف ما چیست؟ پیامبر رویش رو برگردان اطلاع نکرد. باز سوال کردم روش رو برگردان تا میگه اشعث ابن قیس. بابا این که واضحه دیگه، این که سوال نداره که بعد حرفش گوش کنی. دنبال بازید. معجم کبیر طبرانی رسول خدا فرمود از پیشوایانتان اطاعت کنید و با آنها مخالفت نکنید، زیرا اطاعت از آنها اطاعت از خداست، نافرمانیشون هم نافرمانی از خداست. چرا که خداوند مرا فرستاده تا مردم رو به سوی خدا از طریق حکمت و موعظه نیکو فرا بخوانم. پس اگر کسی در این جهت جانشین من باشد، او از من است و من از او هستم و من خلفنی فی ذالک فهو منی و انا من. هر کی حرف منو گوش کرد، آقا ببخشید حاکم ظالم، اون چی که ما شنیده بودیم حسین منی و انا من حسین. ببین جعل رو میبینید، یعنی اصلا دو تا پارادایم فکری کاملا متفاوته. چه نتیجه اینها بعد از 1400 سال قبلترش هم بوده؟ میشه مدافع حرم و داعشی، میشه مدافع حرمی که همین روزا تفحص شد، سرشو بریدن تو سوریه، قشنگ روی نی زدن، روی لوله آب زدن. شهید اسکندری که پیکر متحرشون تفحص شد، فیلمش هم از داعشی همون موقع پخش کرد. عجب. بمیری پاشی 1000 سال در هر نفس 1 میلیارد شکر کنی برای داشتن امام حسین، کمه. حالا شما جا خدا یکی به تو مجلس امام حسین باش چیکار میکنی؟ یا آقا چی میخواد؟ این وارد حرم الله شد. این در این عقلانیت زنده است، در این اخلاق زنده است. این برده شهواتش نیست. این هدف وسیله رو براش توجیه نمیکنه. این هیهات من الذله میگه. برای همچین کسی مرگ با شرف، با عزت، شرافت داره، با زندگی با ننگ. برای همین دستگاه ابا عبدالله خطرناکترین و مخوفترین دستگاه برای مستکبره. مستکبر دنبال اینه که عزای امام حسین برچینه. چرا باید بترسه؟ همش خوبه، همش اخلاقیاته که. نه، خطرناکه، ریشه‌ای در تضاده. الان الهام علیف چیکار میکنه تو جمهوری آذربایجان؟